آمدی جانم به قربانت ولی حالا چرا؟ آمدی جانم به قربانت ولی حالا چرا؟ بی وفا حالا که من افتاده ام از پا چرا؟ نوشدار رویی و بعد از مرگ سهراب آمدی، سنگ دل این زودتر میخواستی حالا چرا؟ عمر ما آر مهلت امروز و فردای تو نیست، من که یک امروز مهمان توام فردا چرا؟ نازنینا ما به ناز تو جوانی داده ایم، نازنینا ما به ناز تو جوانی داده ایم، دیگر اکنون با جوانان ناز کن با ما چرا؟ واه که با این عمرهای کوتاه بی اعتبار، این همه غافل شدن از چون منی شیدا چرا؟ آسمان چون جمع مشتاقان پریشان می کند، در شگفتم من نمی پاشد ز هم دنیا چرا؟ شهریارا بی حبیب خود نمی کردی سفر، شهریارا بی حبیب خود نمی کردی سفر، راه عشق است این یکی بی مونس و تنها چرا؟